سلام دوستان، دارکسی هستم و ما یک ویدیو دیگه درباره رزیدنت اویل، اما این بار رزیدنت اویل 3 ریمیک. حالا همین چیزی بهتون یادتون بدم که خیلی به دردتون میخوره. توی بونوس بیاید رکورداتون که اینجا هست بهتون پی میده برای هر رکورد و مثلا یکی از چیزا که من خودم انجام میدم 200 نفر رو با هنگان بکشم و من 117 نفر کشتم. 5200 پی میده. بیاید توی شاپ، من 3400 پی دارم، اون بالا نشون میده چقدر دارید، میگید باش خرید کنید. مثلا این کاستوم جذاب از جیل ولنتاین مال رزیدنت اویل 1، کوین های بازی، این فایل کامبت استارز، این لوک پیک دیگه، جای اضافی، فضای اضافی با 4000 تا این چاقو، این نایف، شاتگان، سامورای ایجگان و این گانش. این گان شارژی هست، من خودم دارمش. فقط باید هدشات بزنیم، هدشات بزنیم وان شات میکنه و مغزشون رو متلاشی میکنه، ولی اگه جای دیگه به بدنشون بزنیش اتفاقی نمیفته. این کلت که بی نهایت هم هستش، میشید این رو بخرید، 16 تیر میخوره و این گان زیبا، این هم بی نهایت رایفل خوب و این راکت لانچر که با 62400 تا میتونید بخرید، گرونترین آیتم بازی هم هست. حالا وقتی اینا رو خریدید نه چی میکنید؟ مثلا من خودم اون کلت رو خریدم ولی هنوز استفاده نکردم. میاد توی روزتون، توی این باکس ها اینجا براتون اسپان میشه، اینجا اینو بر میدارید و این کلت زیبای بی نهایت الان مال شماست. یه کلت بی نهایت خیلی خوب. این گان هم که ببینید شارژ، ببینید الان بی نهایته، فقط باید وایسی چند ثانیه شارژ بشه. الان شارژ، فقط باید باش هدشات بزنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا یک ویدیو دیگه، بدرود.